خانواده فقیری داشتم، بچه که بودم آرزوی دوچرخه داشتم، لباس تمرینی چیزی نداشتم. من قهرمان جهان شدم وقتی رفتم شیراز. صبحش رفتم سر ساختمون سر کار، گشگاه بودم. امروز هادی چوپان خیلی خوشحالم، نمیدونم چجوری بگم. من از پارسال که رفتم حتی یه روز استراحت نکردم، هر روز تمرین، هر روز تمرین، بدون اینکه یه روز تفریح برم. امروز خوشحالم که آقای المپیاد، آرزویی که براش 23 سال زحمت کشیدم، خیلی تهمت خوردم، خیلی بهم حرفای زشت زدن چون که کارگر بودم، خیلی بهم بد کردن چون گوشم نمیشنفت. هادی چوپان گچکار بوده؟ بله، من زمانی که نوجوان بودم تو سن 15-16 سالگی این ورزش رو شروع کردم، همزمانم گچکاری میکردم. خانواده فقیری داشتم، یه پدر بودیم، 6 تا برادر، یه خواهر. خب یه خونه اجاره نشین، یه اتاق کوچیک. بچه که بودم آرزوی دوچرخه داشتم، آرزوی یه کپ مدرسه داشتم. من با کش کتابامو میبرد، کیف مدرسه نداشتم. این واقعیته. گذشته من فقط زج بود، این بود که من شب بیاد پدرت خسته خورد. 9 نفر عضویت خانوادهمون بود، حقوقی که میگرفت نمیتونه تمام اون را بندازه. منم دیگه بعد از این مدت که نتونستم، دیدم واقعا خواستم داره عقب میفته. رفتم و شاگرد دلاشم شدم. 2-3 سال شاگردی، ساعت 7 بری تو ساعت 7 شب کار کنی، تو سرما تو گرما 1200 تومان حقوق میگرفتم. فکر کن میرفتم تو ساعت 7 سر کار، هست میرفتم باشگاه، وقتی میرفتم اونجا تو تحصیل خاطر خلی میان بزرگواری کرد، ما رو راه داد باشگاه، شهریه باشگاه رو کمتر از هم ازم میگرد. یه مدت گذشت، دید ما داریم از دولان میشیم، میخوای مطابقه بدی؟ رفتم آی داورم رو یعنی فیگور نگرفت. آقا بیا پایی با چه کار میکنی؟ خیلی خورد شدم، دستا گچی تو وسط زمستون از جای ماله رو دست انگوش گلن فرق میکنم. بعد هم تیکی پا رو وزن میدارم رو تو هستم آدم نیستی به همه ورد چی جور بزنی صبح میدی سر کار اصمی اونجا. من قهرمان جهان شدم وقتی رفتم شیراز، صبحش رفتم سر ساختمون سر کار. شما موقعی که قهرمان جهانم بودین باز گچکاری به ادامه؟ 5 سال عضو ثابت تیم ملی بودم که توی 5 سال یه نقره و 4 تا طلای جهان داشتم، ولی گچکاری میکردم. ازش بابر شدم علی آقا کاری به گندگی نداره، ما تناتب اندامو نشون میدیم، هر کس عضله بیشتری رو تخته باشه. ورزش پرورش اندام زیبایی اندام اسمشه، پرورش اندام گندگی نیست. ورزش پرورش اندام هیچ ربطی به گنده بودن نداره، واقعا ورزش ما مظلوم آقای. من فکر میکنم بلفرد هادی چوپان و عکساشو که داره پخش میکنه حالا الان بیاد اینجا آدمو میخوره، ولی این ورزش تا 200 کیلو وزنم بگیرن ولی دلشون خیلی نازکه. یعنی جوری بهت بگم یه شطرنج باز میتونه یه ورزشکار رو تو 2 کلمه حرف خراب کنه، یه بچه کوچیک میتونه 170 کیلو عضله رو نابود کنه در جا. ورزش ما تناطب خیلی گنده‌ای داریم، بدن ورزیده‌ای داریم، ولی دل همه قهرمانامون خیلی کوچیکه.